رفقا سلام. در فصل گرما یکی از شایع‌ترین ایراداتی که خودروها میتونن داشته باشن خرابی فن هستش. توی این ویدیو قرار با هم دیگه خطای فن رو بررسی کنیم و مکانیزم کارکرد اون و عیبیابی اون رو با هم دیگه یاد بگیریم. این ویدیو رو تا انتها مشاهده کنید. رفقا خطای فن وقتی در سیستم میفته باید چند تا عامل و در واقع فرایند رو بررسی کنیم. یه وقتایی از خطای فن دور کند یا خطای ولتاژ فیدبک فن شما میبینید. ببینید زمانی که دور کند فن در زمان دور کند، چه تو خودروهایی که دارای 2 تا فن هستن مثل پژو و چه تو خودروهای که یه فن داره مثل پراید مثل 206، همیشه موتور فن با نصف ولتاژ تغذیه خود رو کار میکنه. مثلا تغذیه 12 ولت، همون باتریمون 12 ولته، در حالت دور کند فن ها با 6 ولت کار میکنن. میدونید که تغذیه ما همیشه 12 ولت نیست، چون وقتی خودرو روشنه مخصوصا باتریمون مثلا 14 ولت هستش در حال شارژ دیگه، در اون حالت فنها با 7 ولت کار میکنن. اینم باید در نظر داشته باشیم. اما تو حالت دور تند با 12 ولت کار میکنن که باعث میشه نور نهایی ایجاد بشه. خب حالا ECU این ولتاژ رو بررسی میکنه و اگر ولتاژ در محدوده مجاز نباشه، ECU خطای فن رو ثبت میکنه. اگر ولتاژ فیدبک فن در دور کند از 6 ولت بیشتر یا کمتر باشه، ECU متوجه میشه که اولا، حالا اگر مدل های دو فنی باشه، ECU متوجه میشه یکی از فن ها مقاومت مناسبی نداره که باعث میشه ولتاژش کمتر یا بیشتر بشه، یعنی ولت آمپر کمتر یا بیشتری بکشه و ولتاژ تغذیه‌ای که استفاده میکنه بیشتر یا کمتر باشه، که این ایراد از مقاومت اون موتور فن ها هستش. تو مدل های تک فن هم که اگر ولتاژ فیدبک فن در دور کند از 6 ولت بیشتر یا کمتر باشه، در مدل های تک فن خود موتور فن یا مقاومت فن ایراد داره. این هم در نظر داشته باشید. در این حالت همیشه یادتون باشه اگر مقاومتشون کم و زیاد باشه، موتور فن ها مقدار مقاومتش بیشتر باشه یا کم یا ایرادی باشه، فن ها کار میکنن اما خطای اون ثبت و در دستگاه دیگه شما میتونید این خطا رو ببینید. اما خب زمانی که کلا فن کار نمیکنه، مثلا فن دور کند کار نمیکنه و خودرو وقتی داغ میشه به محدوده دمای دور تند میرسه، یک بار دور تند فن روشن میشه، تو مدل های تک فن دلیلش چیه؟ یا مقاومت فن خرابه که باعث میشه دور کند کار نکنه، یا رله فن دور کند، رله دور کند فن خرابه، و یا مقاومت خود موتور فن صحیح نیست و مقاومت اون بیشتر از حد مجازه، یا ممکنه خود موتور فن هم گیرپاش کرده باشه، و یا فیوزهای فن دور کند ممکنه سوخته باشه. پس تقریبا شده 5 تا دلیل. یعنی اگر فن دور کند کار نمیکنه تو مدل های تک فن، یا مقاومت فن خرابه، یا رله فن خرابه، یا مقاومت خود موتور فن خرابه، یا یعنی کم و زیاده، یا خود موتور فن گیرپاش کرده، خود موتور فن از حالت روونی در اومده، و یا فیوز فن دور کند خرابه. و اولین کاری که باید تو حالت کنیم هم فیوزها رو باید چک کنیم که اگه سوخته باشه فیوزی، دلیل اون سوختگی اون فیوز هم باید پیدا کنیم. یه وقتایی هست در اثر مقاومت بالای همون موتور فن فیوز دور کند هم میسوزه، یعنی شما فیوز رو چک میکنید میبینید سوخته، دوباره تعویضش میکنید باز هم میسوزه. باید دلیل سوختن فیوز رو حتما پیدا کنید. اگر مقاومت فن بالا بود، مقاومت موتور فن بالا بود، باید علاوه بر که فیوز رو درست بکنید موتور فن هم درست کنید. اما در مدل های دو فن، خودروهایی که 2 تا موتور فن داره، 2 تا فن داره، ما مقاومت فن نداریم و به جای اون در زمان کارکرد دور کند
هر دو فن به صورت سری کار میکنن، یعنی 12 ولت بین دو تا موتور فن تقسیم میشه و هر کدوم 6 ولت دریافت میکنن. در نظر داشته باشید که 12 ولتی که میگیم ممکنه 14 ولت باشه و هر چی تغذیه‌مون باشه نصف اون به دو تا موتور فن میرسه. پس زمانی که مقاومت داخلی هر دو تا موتور فن یکی باشه، ولتاژ به صورت یکسان بین اونها تقسیم میشه. ولی وقتی یکی از موتور فن‌ها نسبت به دیگری مقاومت کمتر یا بیشتری داره، ولتاژ دریافتی اون کمتر و بیشتر میشه و 6 ولت نیست و این فیدبک باعث ثبت خطای فن دور کند توسط ECU میشه. اگر یکی از موتور فن‌ها گیرپاش کنه یا سوخته باشه، تو مدل‌های دوتا فن دور کند دیگه نداریم و در زمان کارکرد دور تند هم فقط یکی از موتور فن‌ها کار میکنه. همچنین رله‌های فن و جارله‌ها هم تو مدل‌های دوتا فن سوختگی و سولفاتگی زیادی دچار میشن که باعث عدم کارکرد فن میشه. در برخی مواقع هم رله فن‌ها سالمه ولی ممکنه پین‌های جارله‌ای گشاد شده باشه یا حالا همون سولفاتیکی گفتم باشه، چون معمولا تو قسمت جلوی موتور قرار دارن و در مرزهای آب و گرد و خاک هستن. مثل پژو قسمت اگه دقت کرده باشید رله فن‌ها جلو هستن، آب گرد و خاک اینا سریع بهشون میرسه. در کل زمانی که خطای فن دور کند وجود داره و فن دور کند کار نمیکنه، ایراد یا از رله، مقاومت فن، خود موتور فن هستش و اگر خطا وجود داشت ولی فن کار میکنه، باید سیم فیدبکی که از ECU به پایه رله فن میرسه بررسی بشه که به درستی نصب شده باشه و قطعی نداشته باشه. همچنین تغییرات مقاومتی موتور فن هم باعث ثبت این خطا میشه. خب ببینید یه مثال که بخوام بزنم، در ECU های SSAT تو مدل های دو فن پژو و همینطور تو تک فن 206 در حالت دور تند تو مدل های دو فن ولتاژ فیدبک 6 ولت باید باشه و اگه این ولتاژ تو دستگاه دیاگ بالا یا پایین بود، یکی از موتور فن ها ایراد داره. اینا یکی از ایرادات شایعی که میخوام خدمتتون عرض کنم. پس تو ECU های SSAT و در 206 هایی که این ECU دارن، البته یک موتور فن هم دارن، برای دور کند مقاومت فن داریم، یعنی اگر ولتاژ تغذیه در زمان دور کند از مقاومت فن عبور بکنه و ولتاژ به 6 ولت برسه، دور کند کار میکنه و در زمان دور تند هم از مقاومت فن عبور نمیکنه و ولتاژ برای دور تند 12 ولت میشه که این باعث میشه دور تند شروع به کار کنه. ما باید تو دستگاه دیاب در هر دو حالت باز هم ولتاژ فیدبک رو بررسی کنیم. اگر در زمان دور کند ولتاژ فیدبک بالاتر از 6 ولت بود، موتور فن ایراد داره و اگر از 6 ولت پایین تر بود، یعنی مقاومت فن ایراد داره که باید تعویض بشه. پس دقت کنید تو 206 های SSAT اگر ما دیدیم که ولتاژ فیدبک بالاتر از 6 ولت بود، موتور فن ایراد داره. اگر از 6 ولت کمتر بود، پایین تر بود، یعنی مقاومت فن ایراد داره که باید تعویض بشه. پس در ECU های SSAT حتما پارامتر فیدبک رو باید بررسی کنیم. یه ایراد شایع دیگه هم تو پراید تیبا مخصوصا با ECU LZNF وجود داره که خطای فن خیلی ثبت میشه و شایع هم هست. این اولا به دلیل ایرادات نرم افزاری هست و باید دانلود اصلاحی فن رو انجام بدیم تا مشکل برطرف بشه. همچنین یه ایراد شایع دیگه تو خودروهای 206 اگر سیم فیدبک موتور فن قطع بشه و فیدبک موتور فن به ECU نرسه، باعث میشه موتور فن یکسره کار کنه و چراغ هشدار دما هم پشت آمپر روشن میشه. یعنی ممکنه دما هم بالا نباشه ولی به دلیل قطعی این مدار فیدبک ECU چراغ هشدار دما رو روشن میکنه. همچنین یه ایراد دیگه هم که شایع هستش و در پرایدهای با ECU زیمنس وجود داره،
اگر دیدید در حین کار کردن فن یک بار چراغ چک روشن شد و فن هم روی دور تند رفت، این به خاطر خرابیه همون باز هم سیم فیدبک فن هستش که باید روی این سیم فیدبک یک مقاومت بذاریم. مقاومت چجوری باید بذاریم؟ سیم فیدبک فن تو موتورهای بنزینی به پایه 45 ECU میرسه و تو موتورهای دوگانی به پایه 71 ECU میرسه. حالا این دوتا رو در نظر داشته باشیم. میایم بررسی میکنیم. اگر آخر سریال ECU حرف B باشه مقاومت 22 کیلو اوم و اگه آخر سریال ECU C باشه مقاومت 1.5 کیلو اوم برای سیم فیدبک نصب میکنیم که با این روش A برطرف میشه. پس ما نگاه میکنیم ماشینمون بنزینیه یا دوگان است. به حالا میگیم دوگانه. پایه 71 ECU این سیم فیدبک فنی که میرسه بهش. خب این سیما داریم نگاه میکنیم ببینیم آخر سریال ECU B هستش یا C. اگه B مقاومت 22 کیلو اوم و اگه C باشه مقاومت 1.5 کیلو اوم براش نصب میکنیم. خب دوستان ممنونم که این ویدیو رو تا انتها مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. این ویدیو رو برای دوستانتون هم بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.